یه شب من با خانومم داشتیم تلویزیون نگاه میکردیم، دیدیم یه صداهایی از پشت بوم میاد. نمیدونم عزیزم تو نباشی من میمیرم و عزیزم دوستت دارم این حرفا. خانومم گفت پاشو برو بالا ببین بالا چه خبر، این حرفا چیه میاد از پشت بوم. من پاشدم رفتم پشت بوم. آقا قاضی پشت بوم تاریکه دیدم یه نوری داره اینجوری رو پشت بوم میچرخه. یه دفعه یه پرده 3 متری دیدم داره فیلم نشون میده. آقا قاضی من کپ کرده بودم، فکر کردم تلویزیون چیز، فهمیدم این آقایون سینما رو انداختن. یه دستی اومد دست منو گرفت، همین آقای گلپرور بود. آقا قاضی من داشتم سکته میکردم، منو برد نشون رو صندلی. آقا قاضی منم اعصابم خورد بود، یه سیگار گرفت آتیش زد داد به ما. منم سیگاری ام آقا قاضی، یه سیگار آتیش زد داد به ما. آقا قاضی ما اشتباه کردیم، این سیگاره رو کشیدیم. عنبرنثارا بود این سیگاره رو آقا قاضی ما کشیدیم. عنبرنثارا، سیگار عنبرنثارا. آقای قاضی از پشت بوم تا واحد من 8 دونه پله است. من 2 ساعت میخواستم این پله ها رو بیام پایین نمیتونستم. میخواستم بیام پایین نمیتونستم. بعد 2 ساعت رسیدم خونه، خانومم میگه چقدر بو پهم میدی. با خانومم دعوام شده، خانومم قهر کرده رفته. این آقا قانون گرم خونه ما رو از بین برده. اصلا دل خونه ها همه رو اصلا میپاشونه زندگی رو. اجازه بدید شما به من بگین، کسی که بدن سالمی داره، ذهن سالمی داره، آیا 2 تا کلمه دوست دارم و عاشقتم براش قباحت داره؟